تصور کنید سوفیا رو کنار یه پنجره بزرگ نشسته و به درخت‌ها نگاه میکنه. 37 سالشه، اما قشنگ خستگی یه زن خیلی مسن‌تر رو تو چهرش میشه دید. انگار سنگینی دنیا رو دوششه. دقیقاً. و یه سال همش تو سرش میچرخه. پس کی قرار اون عشق واقعی که میگن بیاد؟ این سوال آشنای خیلی است. بله، این بررسی عمیق متعلق به کانال یوتیوب ما The Flames هست. امروز با هم یه داستانی رو میشکافیم. یه داستان در مورد انتظار، پیدا کردن خود و خب عشقی که درست وقتی دیگه منتظرش نیستی از راه میرسه. هدفمون اینه که به قلب تجربه‌های سوفیا سفر کنیم. می‌خوایم لایه‌های پنهان احساسی و روانشناختی این سفر رو درک کنیم و ببینیم چه درس‌هایی برای هممون داره، مخصوصاً تو این دنیای پیچیده روابط امروزی. دقیقاً. این فقط یه داستان نیست، بیشتر شبیه یه آینه است برای نگاه کردن به الگوهای درونی خودمون. میدونید؟ کاملاً موافقم. خب بریم سراغ جزئیات. سوفیا گفتم 37 سالشه، با یه حس فرسودگی شدید. خونش آرومه ولی درونش طوفانه. ظاهر آروم، درون پرآشوب. خیلی وقتا همینه. آره. گذشته‌ش رو که نگاه میکنیم، مثلا تو 23 سالگی آرمان میاد تو زندگیش. باهوش، خوش صحبت، اما خب کاملا خودمحور. و نقش سوفیا چی بود؟ شنونده همیشگی، پذیرنده، و اون حس غالب درونیش این بود که انگار من کافی نیستم. این حس ناکافی بودن ریشه خیلی از مشکلات بعدی میشه معمولاً. دقیقاً. بعدش نوبت یه شاعر میرسه. وعده‌های بزرگ و عاشقانه، اما فراری از تعهد. یعنی باز همون الگو؟ بله، همون الگوی من کفایت نمی کنم دوباره و دوباره تکرار شد. و این حس رو در سوفیا دیگه نهادینه کرد انگار. و نکته جالب اینجاست، میدونید این الگوها مثل یه آهنربا عمل میکنن و شرایط مشابه رو جذب میکنن، زمینه رو برای رابطه بعدی آماده میکنن. یه رابطه بعدی هم خیلی خاص بود ظاهراً. خیلی. سوفیا با مردی آشنا میشه که از معنویت، فرکانس، آگاهی، شریک روحی این چیزا حرف میزنه. حتی از اعداد تکراری مثل 11 میگه که یعنی حس همزمانی و تقدیر رو القا کنه. دقیقاً. این زبان به ظاهر عمیق به سوفیا اون حس کمیاب فهمیده شدن رو میده که بالاخره یکی منو فهمید. خب این اولش خیلی جذابه حتما. 100%. اما مشکل اینجاست که پشت این واژه‌ها یه وابستگی ناسالم شکل میگیره. اون مرد با این حرف که سوفیا باید رشد کنه تا به اتحاد نهایی برسن، در واقع داشت یه کنترل نامحسوس رو اعمال میکرد. یعنی از معنویت استفاده میکرد برای کنترل؟ بله. این یه مثال خیلی مشخص از چیزیه که بهش میگیم بایپس معنوی. یعنی استفاده ابزاری از مفاهیم معنوی برای توجیه رفتارهای ناسالم، فرار از مسئولیت عاطفی یا کنترل دیگران. وحشتناکه. و سوفیا در تلاش برای گرفتن تایید از این مردی که مدام هم ناپدید میشد و دوباره برمیگشت، داشت خودش رو گم میکرد. هویتش داشت تحلیل میرفت. این از خود بیگانگی واقعا دردناکه. و بعد میرسه به اون نقطه شکست. لحظه خداحافظی آخر با همین آدم. اون لحظه عطف. آره. این بار دیگه سوفیا اشک نمیریزه. فقط سکوته. یه سکوت سنگین. فکر اولیش هم خیلی تلخه. شاید واقعا مشکل از من بود که این خودش یه مکانیزم دفاعی گاهی وقتا. اما همین فکر انگار یه جرقه میشه برای گفتگوی درونی عمیق‌تر. همون شب به خودش میگه دیگه کافیه، بسه، دنبال کسی نباش که بیاد نجاتت بده. قدرتمند این جمله. عشق اگه قراره بیاد باید سراغ کسی بره که خودش رو پیدا کرده و پذیرفته. این دیگه فقط یه فکر گذرا نیست، انگار یه لحظه بیداریه. اولین قدم واقعی به سمت شفا. کاملا درسته. این پذیرش هرچند دردناک ولی خیلی ضروریه. این شروع بازگشت سوفیا به خودشه. و چیکار میکنه برای این بازگشت؟ خب به طبیعت پناه میبره، میره تو کتابخونه محله، کار داوطلبانه میکنه، کارهایی که فقط و فقط برای دل خودش انجام میده، نه برای دیگران. پس تمرکز رو از بیرون به درون میاره.
دقیقاً. و یه دفترچه برمیداره به اسم نه برای رسیدن. این اسمش خیلی مهمه ها. یعنی هدف دیگه رسیدن به یه چیزی یا کسی بیرون از خودش نیست. چه جالب. توش چی می‌نویسه؟ همه چیز. ترسهاش، آرزوهاش، اون خشمهای پنهانی که سالها سرکوب کرده بود، تمام بخشهایی از وجودش که به خاطر راضی نگه داشتن دیگران نادیده گرفته بود. انگار داره با خودش آشتی میکنه. دقیقاً. این نوشتن مثل یک گفتگوی طولانی و عمیق با اون خود گم شدهشه. داره یاد میگیره چطور خودش رو دوست داشته باشه بدون اینکه به تایید بیرونی، به نگاه دیگران وابسته باشه. و این فرایند زمان میبره حتما. معلومه ماها طول میکشه. و بعد از این ماها که صرف خودشناسی و بازگشت به درون میشه، خب توی یه برنامه محیط زیستی با دنیل آشنا میشه. بدون هیچ مقدمه خاصی انگار. اصلاً. نگاه اول هیچ چیز خاصی نداره. یه مرد با لبخند مهربون، صدای آروم، بدون هیچ عجله‌ای یا تلاشی برای اینکه بخواد کسی رو تحت تأثیر قرار بده. سوفیا اولش حتی بی‌تفاوته. چون دنبال اون هیجانات قبلی نیست دیگه. آره. اما دانیل فرقش رو نه با حرفای گنده، بلکه با حضور واقعیش نشون میده. با کمک‌های کوچک و بی‌منت، با سکوت‌های محترمانه‌ای که پر از درکه، نه از روی خجالت یا معذب بودن. این حضور داشتن خیلی مهمه تو رابطه سالم. تا اینکه یه روز دانیل یه چیزی به سوفیا میگه که انگار یه کلیدی رو تو وجود سوفیا میچرخونه. بهش میگه میدونی تو همیشه قبل از اینکه حرف بزنی یه مکث کوتاه میکنی. من این رو تحسین میکنم. وای، این فوق‌العاده است. چون دانیل فقط ظاهر یا حرفای سوفیا رو ندیده. اون روند فکری سوفیا، اون مکث درونی، اون احتیاط رو دیده و تازه تحسین هم کرده. دقیقاً. دیده شدن واقعی یعنی همین. و از همین نقطه است که پایه‌های یه ارتباط سالم شکل میگیره، درسته؟ بله. گفتگوهاشون ساده است ولی عمیقه. در مورد کتاب‌ها، خاطرات، ترساشون حرف میزنن بدون نقاب، بدون بازی. راحتن کنار هم. آره. سوفیا با خودش فکر میکنه اینجا خبری از اون هیجان‌های بالا و پایین قبلی نیست، ولی یه امنیت حیاتی هست. این کلمه حیاتی خیلی مهمه. انگار بالاخره زمین زیر پام سفت شده. این دقیقاً تعریف یه عشق سالمه. عشقی که روی پایه امنیت، پذیرش متقابل و توانایی آسیب پذیر بودن ساخته میشه. نه فقط شروع هیجان‌های زودگذر. و جالبه که دانیل هم آسیب پذیره. آها، این مهمه. آره، اونم از نیاز خودش به اثبات کردن خودش تو گذشته حرف میزنه و همین آسیب پذیری متقابل پیوندشون رو عمیق‌تر و واقعی‌تر میکنه. این بدهبستان عاطفی سالم. و خب این پیوند عمیق اینها رو به یه هدف مشترک میرسونه انگار. یه هدف بزرگتر از خودشون، یه همچین چیزی. یه شب کنار درخت سرو قدیمی پارک، دانیل به سوفیا میگه میخوام یه کاری کنیم آدما یاد بگیرن عشق رو با آرامش بشناسن، نه با درد. چه نیت قشنگی. و سوفیا هم بلافاصله جواب میده منم همین رو میخوام. بیا یه حلقه بسازیم. یه جایی برای گفتگوی واقعی. و این شد شروع حلقه سکوت و روشن. درسته؟ بله. یه فضای امن که آدم‌ها هفته‌ای یک بار جمع میشن، نه لزوماً برای درمان یا مشاوره حرفه‌ای، بلکه فقط برای بودن کنار هم. برای شنیدن، برای اینکه اجازه بدن حساشون دیده بشه. گاهی برای گریه کردن، گاهی برای پیدا کردن شفا، فقط در کنار هم بودن. سوفیا و دانیل نقش درمانگر رو ندارن اونجا. نه اصلاً. فقط همراهانی هستن که خودشون یاد گرفتن چطور فضایی برای پذیرش، برای شنیده شدن بدون قضاوت ایجاد کنن. و سوفیا حالا دیگه یه درک جدیدی از جفت روحی داره. دیگه اون تعریف قبلی نیست. نه، حالا فکر میکنه جفت روحی کسیه که تو رو به خودت نزدیکتر میکنه، نه لزوماً کسی که قرار تو رو کامل کنه یا همیشه کنارت باشه به هر قیمتی. کسی که کنارش میتونی خود واقعیت باشی بدون ترس. دقیقاً. دانیل شاید دیر رسید به زندگی سوفیا، ولی خب دقیقاً وقتی رسید که سوفیا دیگه منتظر هیچ کس نبود جز خودش رو پیدا کرده بود. و این شاید همون راز وصال واقعی باشه که سوفیا کشف کرد. اول خودت رو پیدا کن. بله،
داستان سوفیا واقعاً به هممون یادآوری میکنه که شاید مهمترین رابطه زندگی رابطه‌ای باشه که با خودمون میسازیم. قطعاً همینطوره. و عشق واقعی شاید اون فضایی باشه که وقتی دست از جستجوی دیوانه‌وار بیرونی برمی‌داریم و یه نگاهی به درون می‌کنیم، آروم آروم پیدا میشه. و این ما رو به یه سوال پایانی میرسونه. سوالی برای شما که دارید گوش میدید. آیا شما توی روابطتون بیشتر دنبال کسی هستید که حس کنید شما رو کامل میکنه؟ یا دنبال فضایی هستید برای بودن کامل خودتون در کنار یه نفر دیگه؟ این تفاوت نگاه، این دوتا دیدگاه چقدر توی انتخاباتون و رضایت نهاییتون از روابطتون تأثیر داره؟ یکم بهش فکر کنید. سوال خیلی خوبیه. ممنون که تو این کاوش عمیق همراه ما بودید. فراموش نکنید کانال یوتیوب The Flames رو سابسکرایب کنید تا داستان‌های تاثیرگذار بعدی رو از دست ندید.